سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه و روز خوب و خوشی داشته باشید. امروز میخوام درباره این که چطور میتونیم اون ولع، اون هوس خوردن مواد قندی و شیرینیجات و کربوهیدرات رو تو خودمون از بین ببریم و ترکش کنیم توضیح بدم. 7 راهکار اصلی دارم که این 7 راهکار رو من و همسرم خودمون از اون اوایل شروع این رژیم انجام دادیم و خیلی راهکارهای فوق‌العاده و تاثیرگذاری هستن که خیلی رو ما تاثیر گذاشت و با همین روش ها شما اگر ادامه بدید در طولانی مدت خیلی راحت میتونید کنترلش بکنید. بریم سراغ اون 7 راهکار اساسی، کاربردی و تاثیرگذار. اولین راهکار اینه که ما باید بدن خودمون رو خیلی خوب بشناسیم. ما باید بدونیم که بدن ما با چه چیزهایی سازگاره، با چه مواد غذایی سازگاره، چه چیزهایی براش حساسیت زاست. ممکنه یکی شیر میخوره، شیر به بدنش حساسیت بده. مثل خود من که شیر میخورم صورتم پر جوش میشه، لکهای پوستی پیدا میکنم، معده‌ام ورم میکنه، دستگاه گوارشم به هم میریزه و خودم فهمیدم که شیر یا لبنیات با بدن من سازگار نیست. اول باید بدن خودمون رو بشناسیم، همونطور که ما باید افکار خودمون رو بشناسیم که ببینیم چه فکرهایی تو ذهنمونه، چه باورهایی داریم، آیا اینا سازنده است برای زندگی ما یا نه و باید اونها رو به سمت افکار مثبت هدایت بکنیم. بدنمون هم همینطوره، ما باید با بدنمون دوست باشیم، باید با بدنمون رفیق باشیم، باید مدام سپاسگزاری کنیم از تک تک اعضای بدنمون به خاطر اینکه سالمن. این بدن ما بزرگترین نعمتیه که خداوند به ما داده و ما باید قدرش رو بدونیم. چجوری قدرش رو بدونیم؟ چجوری سپاسگزار خداوند باشیم به خاطر این بدن سالمی که به ما داده که بتونیم تو این دنیا باهاش زندگی بکنیم؟ با تغذیه مناسبم خودمون باید بشناسیم. همونطور که توی فایل 1، 2 و 3 ما 2 ماه گوشت خوردیم براتون گذاشتم و توضیح دادم، گفتم که بدن همه انسان ها با هم فرق میکنه، مثل اثرات انگشت میمونه که اثر انگشت همه آدما با هم فرق میکنه. بدن ما هم سیستمش با هم فرق میکنه. باید بدنمون رو بشناسیم، بدونیم که چی بخوریم چی نخوریم، چی بهش میسازه چی بهش نمیسازه. شما وقتی یه دست مبل میخری، یه یخچال فریزر نو میخری، یه ساعت نو میخری، هر وسیله‌ای که میخری، یه ماشین نو میخری، چقدر مراقبشی، چقدر مواظبشی، چقدر میشوری، تمیزش میکنی، مواظبی که به ماشین خط نیفته، مبلا رو مبلی میکشین برای اینکه تمیز بمونه. شما به ماشینتون میرید بنزین اکتان بالا میزنید، 95 98 میزنید، باعث میشه که ماشین شما بهتر کار کنه، بهتر حرکت بکنه. شما میتونید ماشین خراب شد یه ماشین نو بخری، میتونی یه دست مبل دیگه بخری، میتونی یه یخچال فریزر دیگه بخری عوضش بکنی، ولی آیا ما میتونیم قلب دوم بخریم؟ میتونیم کبد دیگه ای بخریم جایگزین کنیم؟ میتونیم کلیه های نو بخریم جایگزین کنیم که تو بدن ما به خوبی کار کنه مثل همون اول؟ حالا بماند هزینه های گزافی که برای پزشک و بیمارستان و دارو درمان و عمل جراحی باید بپردازیم. الان توی این 2-3 سالی که ما کلن مواد قندی و شیرینیجات و کربوهیدرات رو گذاشتیم کنار، دندون هامون هم کاملا سالمه. به هیچ عنوان ما دندون پزشکی نرفتیم، چون دندون ها رو مواد قندی داره خراب میکنه. ولی وقتی شما مواد قندی رو حذف بکنی، خب اصلا دیگه دندون خراب نمیشه. پروتئین و ویتامین و چربی و گوشت و اینا که دندون خراب نمیکنه که. دوستان، خوردن چیزهای شیرین شما رو گشنه تر میکنه. وقتی شما یه چیز شیرین و کربوهیدرات دار میخورید، بدن شما از اون انرژی استفاده میکنه و بعد از 2-3 ساعت دوباره به شما احساس گرسنگی میده، هوس خوردن میده، ولع خوردن میده که شما رو تحریک کنه که دوباره بخورید. یعنی هرچی شما این مواد رو میخورید هی گشنه تر میشید، هی ولع خوردن توتون بیشتر میشه. هر کاری هم میکنید نمیتونید جلوی ولع خوردن مواد قندی رو بگیرید، خاطر اینکه توی یه قسمتی از مغز شما تأثیر میذاره، نمیتونید باهاش رقابت بکنید، نمیتونید مانعش بشید. راهکار دوم اینه که به 5 دقیقه بعد از خوردن اون ماده غذایی فکر کنید، کاری که من هنوزم انجام میدم.
بعضی وقتا اتفاق میفته که مثلا از جلوی شیرینی فروشی رد میشی، بوی کیک میاد، یا مثلا توی تولدی کسایی کیک میخورن شما نمیخوای بخوری. یه جاهایی پیش میاد که هوس خوردن کیک و شیرینیجات و مواد غنی تو شما ایجاد میشه، یا بوی مثلا برنج میاد، شما مثلا اون ولعه تو شما ایجاد میشه که برنج بخوری. ولی چجوری من مانع خوردن میشم؟ اینه که این احساس رو تو خودم ایجاد میکنم که برنج خوش عطر رو یا این کیک و شیرینی که انقدر چشمک میزنه و خیلی خوشمزه است رو من خوردم، لذتشم بردم، چقدرم خوشمزه بود. حالا الان 5 دقیقه ازش گذشته. 5 دقیقه بعد از خوردن چه حسی تو من ایجاد میشه؟ احساس پشیمانی، احساس سرزنش، اینکه چرا خوردم، چرا اراده نشون ندادم، چرا نتونستم جلوی ولع خوردنمو بگیرم و باز خوردم. اون احساس پشیمانی و احساس سرزنش که 5 دقیقه بعد از خوردن به وجود میاد رو من همیشه میارم قبلش، میارم 5 دقیقه قبلش. اون احساس رو تو خودم ایجاد میکنم و بعد کلن اون ولع خوردن اون مواد قندی و شیرینیجات یا اون برنج خوش عطر از بین میره و دیگه دوست ندارم بخورم. شما هم همین کار رو بکنید. اصلا خود به خود دیگه دوست ندارید، علاقه‌ای ندارید به خوردن اون ماده غذایی، حالا هر چی که میخواد باشه. شما هم میتونید امتحانش کنید. راهکار سوم اینه که هر موقع که هوس خوردن مواد قندی، کیک، شیرینی، تنقلات، خوراکی ها و هر چیزی که به ذهنتون رسید تو شما ایجاد شد، سعی کنید یه مشت آجیل بخورید. 5-6 تا دونه بادام، 5-6 تا دونه فندق، 5-6 تا دونه گردو، چند تا پسته رو کمتر، چون پسته کربوهیدراتش بالاتره نسبت به بقیه، سعی کنید کمتر بخورید، ولی یه مشت کافیه، خیلی زیاد نباشه. سعی کنید یکم طولش بدید خوردنش، مثلا حدود 10 دقیقه طول بدید خوردن این یه مشت آجیل رو. دونه دونه آروم آروم بجوید و بخورید. چرا آروم آروم؟ به خاطر اینکه وقتی ماده غذایی وارد معده شما میشه، این معده شما تا اون احساس سیری تو خودش ایجاد بکنه، اون سیستمای عصبی دیواره معده احساس سیری ایجاد بکنن، یه 10 دقیقه یه رو بی طول میکشه. باعث میشه که معده شما شروع بکنه آروم آروم به احساس سیری کردن و اون احساس سیری که تو معده شما ایجاد میشه و به مغز شما فرستاده میشه، دیگه اون مغز شما دیگه اون ولع و هوس خوردن مواد قندی رو از شما بر میداره، یعنی دیگه در شما ایجاد نمیکنه، کم میکنه. اینم یه راهکار فوق العاده عالی و کاربردیه که حتما بهتون پیشنهاد میکنم امتحانش بکنید. بریم سر راهکار چهارم. راهکار چهارم اینه که اگر هوس نوشیدن آب میوه، اسموتی یا قهوه های شیرین رو کردید، سعی کنید، چون بعضیا هستن توی قهوهشون عادت دارن که شکر بریزن بخورن یا اسموتی بخورن یا آب میوه های شیرین بخورن، حالا فرقی نمیکنه آب میوه طبیعی یا مصنوعی، فرقی نمیکنه، به هر حال همشون قند داره. بعضیا عادت دارن که نوشیدنی شیرین بخورن یا نوشابه بخورن. هر موقع که شما دوست دارید مثلا قهوه شیرین بخورید یا نوشیدنی شیرین بخورید، بیایید توی قهوه‌تون به جای اینکه شکر اضافه بکنید، یکم دارچین بهش اضافه بکنید. این دارچین به خاطر عطر و طعم خیلی خوب و زیادی که داره، احساس سیری تو معده شما ایجاد میکنه و روی همون قسمت از مغز شما که اون ولع خوردن شیرینیجات رو ایجاد کرده تأثیر میذاره و اون ولع تو شما از بین میره. دارچین هم پس یه راهکار خیلی خوبیه. یا حتی میتونید این نوشیدنی‌های دایت یا زیرو شوگر که هستش، میتونید اونها رو جایگزین آب میوه های شیرین، اسموتی یا قهوه شیرین بکنید، ولی اون رو هم به نظر من کمتر بخورید. یعنی نه اینکه اصلا نخورید، ولی خب هر روز نباشه، این خیلی بهتره. ولی دارچین یه راهکار فوق‌العاده عالیه، امتحانش بکنید. راهکار پنجم اینه که اگر میخواید این رژیم سلامتی رو انجامش بدید و نتیجه خوبی بگیرید، بهتره که پلکانی پیش برید. یعنی اینکه شما اول یه روز در میون بکنید، یعنی یه روز همون روش غذایی عادی خودتون داشته باشید، یه روز فقط گوشت و سبزیجات بخورید، اونم 2 وعده در روز که توی
قسمت 3 فایل تجربه 2 ماه گوشتخواری ما براتون توضیح دادم که چجوری این رژیم رو بگیرید. میتونید این فایل رو ببینید. اول یه روز در میون این رژیم رو انجام بدید که یکم بدنتون شروع بکنه به عادت کردن. بعد 2 روز در هفته همون روتین تغذیه خودتون رو که الان دارید رو انجام بدید و بقیه روزهای هفته این رژیم سالمخوری رو انجام بدید. بعد بکنید 1 روز در هفته، یعنی 1 روز در هفته روتین تغذیه معمولی خودتون رو داشته باشید. میتونید همون مواد قندی که دوست دارید رو بخورید، همون غذاهایی که دوست دارید رو بخورید، ولی 6 روز دیگه هفته رو از این رژیم سالمخوری پیروی کنید. بعد بکنید 2 هفته 1 بار و بعد همینجوری کم بکنید، به صورت پله کنید تا بدن شما عادت بکنه به این روش و اینکه مغز شما شرطی بشه و عادت بکنه به اینکه شما رژیم غذاییتون دیگه اینجوریه. یعنی ذهن رو باید شرطی کرد، ذهن رو باید عادت داد. ذهن مثل یه بچه کوچولویی میمونه که باید تربیتش کرد. ذهن ما خیلی قدرتمنده و ما نمیتونیم مانعش بشیم. راهکار 6 اهرم رنج و لذته. اینکه اهرم رنج و لذت رو تو خودتون ایجاد بکنید. چجوری باید ایجاد بکنید؟ کاریه که اون 3 سال پیش که من و همسرم شروع کردیم انجام میدادیم. اهرم رنج و لذت رو برای اولین بار آقای آنتونی رابینز توی جهان مطرح کرد که نمیدونم حدود شاید 35-40 سال پیش که من یادمه خیلی معروف شد این اهرم رنج و لذتش. از این اهرم رنج و لذت به این صورت میتونید استفاده کنید. یه دفتر قلم بردارید، بشینید بنویسید اگر من این مواد غذایی شیرین و پر کربوهیدرات رو بخورم چه مشکلاتی تو بدن من ایجاد میشه، چه ضررهایی به سلامتی من میزنه، چه مشکلاتی ممکنه برای قلب من، برای کلیه های من، برای کبد من پیش بیاد، چقدر هزینه من باید بپردازم برای درمان مشکلاتی که خوردن مواد قندی و کربوهیدرات تو بدن من ایجاد کرده. یعنی لیست درست کنید، 10 تا 20 تا ضررهای خوردن مواد قندی و کربوهیدرات رو بنویسید و توی صفحه بعدش بیایید فواید نخوردن مواد قندی و کربوهیدرات ها رو بنویسید که اگر من اینها رو نخورم چه فایده‌ای واسه بدن من خواهد داشت. چقدر پوستم شفافتر میشه، چقدر لکای پوستیم میره، جوشام از بین میره، موهام اگر چرب بهتر میشه، چربیش کمتر میشه، اگر خشک مرطوبتر میشه، سلامتتر میشم، دستگاه گوارشم نرم کار میکنه، دیگه اون مشکلاتی که قبلا دستگاه گوارش من داشت و دیگه نخواهم داشت، وزنم کاهش پیدا میکنه، چربیای شکم پهلوم از بین میره، خوش‌اندام میشم، لباسایی که میپوشم تو تنم خیلی قشنگتر نشون میده، خیلی حس بهتری نسبت به خودم خواهم داشت. چقدر هزینه هایی که بابت درمان پزشک و بیمارستان و درمان میدم تو جیب خودم میمونه. وقتی که اینها رو لیست کردید، هر روز صبح که بیدار میشید 1 بار از روی این لیست بخونید. همین 1 بار خوندن این اهرم رنج و لذت باعث میشه تو ذهن شما در طول روز ماندگار بشه و هی یادآوری کنه به شما. هر موقع شما ولع خوردن مواد قندی و کربوهیدرات میکنید، اون اهرم رنج و لذت تو ذهن شما دوباره مرور میشه. 21 روز اینو تکرار بکنید و خیلی راحت میدونید جلوی ولع خوردنتون رو به مواد قندی بگیرید. 7مین راهکار اینه که دوستان هدف داشته باشید تو زندگیتون. نه هدف طولانی مدت ها، هدف روزانه. سعی کنید که برای روزتون برنامه داشته باشید. حالا خانم هایی که خانه‌دار هستن و تو خونه هستن میتونن برای خودشون برنامه هایی ترتیب بدن، مثل اینکه مثلا ورزش بکنن، کلاس ورزش برن یا برن پیاده روی. 1.5 ساعت تا 2 ساعت ما هر روز پیاده روی میکنیم و این کلا روتین هر روز زندگی ماست. من راهکارها و کاربردهاشو به شما میگم که بتونید از اینها استفاده بکنید و به اون نتیجه خوب برسید. و چیز دیگه‌ای که اینجا خیلی مهمه باید بگم اینه که دوستان مقاومت نداشته باشید برای تغییر. حالا میخواد این تغییر از نظر تغذیه باشه، از نظر افکار و باورها باشه، از نظر شخصیت باشه، از نظر رفتار و اخلاق باشه. در طول زندگی حالا 70 سال، 80 سال، 90 سالمون تغییر جزو اساسی زندگی ماست. این رژیم سالم خوری هم که من توی قسمت 1، 2 و 3
ما 2 ماه گوشت خوردیم گذاشتم و توضیح دادم به صورت کاربردی، همه چی رو توضیح دادم. این رژیم که خب یه رژیم فوق‌العاده خوبیه، چون شما پروتئین به بدنت میدی، ویتامین به بدنت میدی، چربی به بدنت میدی که مواد مغذی و مواد اصلی برای بدنت داری به بدنت میدی. شما فقط مواد قندی و کربوهیدرات ها رو داری حذف میکنی. من پزشک نیستم. من اطلاعات خیلی خوبی درباره تغذیه، درباره سیستم بدن، متابولیسم بدن، اطلاعات خیلی خوبی دارم که همه اینا رو بر اساس تحقیق و مطالعه به دست آوردم. ولی اطلاعات من اطلاعات بسیار کاربردیه. این نیست که من 2 ماه 3 ماه مطالعه کرده باشم بعد بیام اینا رو به شما بگم قبل از اینکه خودم عمل کرده باشم. نه، ما الان 3 ساله داریم این روش رو انجام میدیم و اولم روی خودمون انجام دادیم. اول من شروع کردم، رو خودم انجام دادم، نتیجه خوبی گرفتم. بعد همسرم با من همراه شد، بچه‌هام با من همراه شدن. دوستامون پرسیدن که خب چجوری شما این نتایج رو گرفتید؟ برای اونا توضیح دادیم، اونا هم انجام دادن. یعنی این نتایج این رژیم رو حدود 3 ساله که ما داریم رو خودمون کار میکنیم و نتایج خیلی خوبی گرفتیم. امیدوارم از این 7 راهکار کاربردی و فوق‌العاده‌ای که براتون توضیح دادم استفاده بکنید، نتیجه بگیرید و سلامتی رو تو زندگی خودتون تجربه کنید. روز خوبی داشته باشین. خدا نگهدار.